هشدار و اینا که مردم بدونن انجام شده بود. اشتباهی دو تا درخواست دارم. یه اشتباهی نکنم، فکر نکنن که میخواستم به اطلاعاتون برسونم که منم کرونایی شدم. بسم الله الرحمن الرحیم. طالب آموزشی و هشدار و اینا که مردم بدونن انجام شده بود و الان تو این وضعیتی که هستیم با توجه به ثباتی که در قم پیدا کردیم و خواهیم بود. از جناب عالی دعوت کنم دکتر که مقدم قم الان وضعیتش تقریبا از شود خدمتون با ثبات هست. البته یه تعدادی از شهر قم مثلا در سالن حضور دارید و یا میگم یکم یه اشتباهی دو تا درخواست دارم. یه اشتباهی نکنم، فکر نکنن که میخواستم به اطلاعاتون برسونم که منم کرونایی شدم. انجام شده بود و الان تو این وضعیتی که هستیم با توجه به ثباتی که در قم پیدا کردیم و قم الان وضعیتش تقریبا از شود خدمتون با ثبات هست. البته یه تعدادی از